به نام خالق هستی، اثر مرکب، فصل سوم، پارت 2. اهداف. همانطور که قبلا گفتیم، اثر مرکب همیشه فعال است و همیشه شما را به جایی خواهد برد، ولی سوال این است که به کجا؟ شما می توانید این نیروی بی پایان را مهار کنید و باعث شوید که شما را به ماورای آرزویتان ببرد، ولی باید بدانید کجا می خواهید بروید و در آرزوی چه اهداف، رویاها و مقاصدی هستید. وقتی در مراسم خاکسپاری مربی دیگرم پل جیمایر بودم، توانگری و تنوع زندگیش را به یاد آوردم. به اندازه 10 نفر موفقیت کسب کرد، تجربه به دست آورد و به دیگران کمک کرد. آگاهی از فوت او باعث شد که من تعداد و اندازه اهدافی را که برای خودم در نظر گرفته بودم دوباره ارزیابی کنم. اگر پل اینجا بود به ما می گفت اگر به آن پیشرفتی که هم خواهانش هستید و هم تواناییش را دارید دست پیدا نکرده اید، فقط به این خاطر است که اهدافتان را به روشنی تعریف نکرده اید. یکی از به یاد ماندنی ترین جملات او که اهمیت اهداف را به ما یادآوری می کند این است: هر آنچه را که به شما به وضوح تصور می کنید مشتاقانه آرزو می کنید، خالصانه به آن اعتقاد دارید و با شور و شوق بر اساس آن عمل می کنید. به ناچار باید اتفاق بیفتد. یکی از مهارت‌هایی که بیشترین سهم را در ایجاد فراوانی در زندگی من داشته این است که چگونه به صورتی اثر بخش اهدافی را تعیین و به آنها دست پیدا کنم. وقتی قدرت خلاقیتتان را روی یک هدف به خوبی تعریف شده سازماندهی و متمرکز می کنید، چیزی تقریباً جادویی اتفاق می افتد. این موضوع را به کرات دیدم. موفق ترین آدم های دنیا به این دلیل به موفقیت رسیدند که چشماندازشان را ترسیم کردند. شخصی که هدف و انگیزه شفاف، الزام‌آور، برانگیزاننده و سوزان دارد، حتی کسانی که جز بهترین ها هستند همیشه شکست خواهند داد. تعیین اهداف چگونه عمل می کند؟ معمای راز آشکار می شود. شما فقط چیزهایی را می بینید، تجربه می کنید و به دست می آورید که در جستجویشان هستید. اگر ندانید دنبال چه هستید، مطمئن باشید به آن نمی رسید. ما به طور ذاتی مخلوقاتی جستجوگر کننده هدف هستیم. مغز ما همیشه در تلاش است تا جهان بیرونی را با آنچه در جهان درونیمان می‌بینیم و انتظار داریم تطبیق دهد. بنابراین وقتی به مغزتان دستور می‌دهید در جستجوی چیزهایی باشد که خواهانشان هستید، شروع به دیدن آنها می‌کنید. در واقع مقصود آرزوهای شما احتمالاً همیشه در اطرافتان وجود داشته، اما ذهن و چشمتان برای دیدن آن باز نبوده است. این همان شیوه است که قانون جاذبه طبق آن عمل می کند. قانون جاذبه یک جادوی مرموز درونی که به نظر می رسد نیست، بلکه بسیار ساده تر و عملی تر از آن است. ما هر روز با میلیاردها محرک حسی، سمعی، بصری و فیزیکی از اطلاعات بمباران می شویم. برای اینکه خودمان را از دیوانه شدن حفظ کنیم، 99.9% از آنها را نادیده میگیریم و فقط آنهایی را واقعا میبینیم، میشنویم و تجربه میکنیم که ذهنمان روی آنها تمرکز میکند. به همین خاطر است که وقتی به چیزی فکر میکنید به نظر میرسد آن را به طور معجزه آسایی به زندگیتان فرا می‌خوانید. در واقع شما الان فقط چیزی را می‌بینید که از قبل در آنجا وجود داشته است. شما واقعا آن را به زندگیتان جذب می‌کنید. آنها از قبل در آنجا و در دسترس شما بوده‌اند و شما فقط افکارتان را متمرکز کردید و ذهنتان را برای دیدن آنها هدایت کردید. درست است؟
این موضوع اصلا اسرارآمیز و مبهم نیست، در واقع کاملا منطقی است. حالا با این درک جدید هر چیزی که ذهنتان به آن فکر می کند و همه فکرهای اتفاقی در میان آن 99.9% فضای باقی مانده همانی است که ذهنتان روی آن تمرکز خواهد کرد. این یک مثال پیش پا افتاده است چون خیلی بدیهی و درست است. موقع خرید یک ماشین جدید ناگهان آن مدل را همه جا می‌بینید. درست است؟ به نظر می‌رسد که هزاران دستگاه از آن در خیابان‌ها تردد می‌کند در حالی که دیروز آنجا نبودند. ولی آیا این موضوع واقعیت دارد؟ البته که نه. آنها در تمام مدت همانجا بودند ولی شما به آنها توجه نمی کردید. بنابراین آنها واقعا برای شما وجود نداشتند تا وقتی توجهتان را به آنها معطوف کردید. وقتی اهدافتان را تعیین می کنید، چیزی جدید را برای جستجو و تمرکز به مغزتان می دهید. این موضوع شبیه این است که به ذهنتان چشمهای جدیدی می دهید تا از طریق آنها همه مردم، رویدادها، مکالمات، منابع، ایده ها و خلاقیتی که شما را احاطه کرده است ببینید. با این دید جدید برنامه درونی ذهنتان شروع می کند به تطبیق دادن محیط خارج با آن چیزی که از درون خیلی خواهانش هستید، یعنی هدفتان. به همین سادگی است. بعد از اینکه آشکارا هدفتان را تعیین کردید، در اینکه چگونه جهان را تجربه می کنید و ایده ها، فرصت ها و دیگران را به زندگیتان فرا می خوانید، تفاوتی عمیق به وجود می آید. در یکی از مصاحبه‌ام با برایان تریسی او این موضوع را اینطور توضیح داد: انسان‌های موفق اهداف خیلی صریح و شفافی دارند. آنها می‌دانند کیستند، دنبال چیستند. آنها اهدافشان را می‌نویسند و برای به دست آوردنشان برنامه‌ریزی می‌کنند. آدم‌های ناموفق اهدافشان را مثل تیله‌ای که در یک قوطی سرگردان است در سرشان حمل می‌کنند. ما میگوییم هدفی که روی کاغذ نوشته نشده است صرفاً یک خیال محض است. همه خیال‌هایی در سر دارند ولی آن خیال‌ها مثل فشنگ‌هایی بدون باروت هستند. بدون هدفهای مکتوب آدم‌ها تیرشان به سنگ می‌خورد و همین موضوع نقطه شروع برای رسیدن به اهدافتان است. پیشنهاد می‌کنم همین امروز وقت بگذارید و فهرستی از مهمترین اهدافتان را بنویسید. توصیه می‌کنم در همه جنبه‌های زندگیتان و نه فقط جنبه کسب و کار یا مالی اهدافی را در نظر بگیرید. از تمرکز کردن روی فقط یکی از جنبه‌های زندگیتان طوری که دیگر جنبه‌ها را نادیده بگیرید برحذر باشید، چون بهای سنگینی را برای این کار خواهید پرداخت. به سمت موفقیت کامل در تمام جنبه‌های زندگی قدم بردارید و به تعادل در آن جنبه‌های زندگی برسید که برایتان مهم هستند. جنبه‌هایی مثل کسب و کار، مسائل مالی، سلامتی، رفاه، خوشبختی، معنویت، خانواده و روابط خانگی و شیوه زندگی. به چه کسی تبدیل خواهید شد؟ خیلی از آدم‌ها وقتی دنبال رسیدن به اهداف جدید هستند میپرسند خیلی خوب، من هدفم را پیدا کردم. حالا برای اینکه به آن برسم باید چه کارهایی انجام دهم؟ این سوال بدی نیست، ولی اولین سوالی نیست که باید به آن جواب داده شود. سوالی که باید از خودمان بپرسیم این است که باید به چه کسی تبدیل شوم؟ احتمالاً آدم‌هایی را می‌شناسید که به نظر می‌رسد همه کارهای درست را انجام می‌دهند ولی هنوز هم نتایجی را که دنبالش هستند به دست نیاوردند. درست است. چرا؟ یکی از چیزهایی که جیمران به من یاد داد این بود که اگر بزرگتر می‌خواهید باید انسان بزرگتری شوید. موفقیت چیزی نیست که تعقیبش کنید. چیزی که تعقیبش می کنید از شما فرار می کند.
مثل تلاش برای تعقیب پروانه ها. موفقیت چیزی است که آن را جذب می کنید، آن هم با شخصی که به آن تبدیل می شوید. وقتی این فلسفه را درک کردم، در زندگی و پیشرفت شخصیم تحولی اساسی اتفاق افتاد. وقتی مجرد بودم و میخواستم همسر دلخواهم را پیدا کنم، فهرستی از ویژگی ها و خصوصیت هایی که میخواستم همسر ایدئالم داشته باشد روی کاغذ نوشتم. بیش از 40 صفحه را به توصیف او با جزئیاتی دقیق و تفصیلی اختصاص دادم. شخصیت، منش، ویژگی های اصلی، نگرش ها، فلسفه هایش، نسبت به زندگی، خانواده، فرهنگ، ترکیب اندامی و حتی بافت موهایش. مفصل نوشتم که زندگیمان به چه صورتی خواهد بود و چه کارهایی را با هم انجام خواهیم داد. بعد از خودم پرسیدم باید چه کار کنم تا چنین دختری را پیدا کنم. ممکن بود هنوز هم مثل تعقیب آن پروانه عمل کنم. در عوض به آن فهرست نگاه کردم و به فکر فرو رفتم که آیا خودم همان ویژگی ها را دارم یا نه؟ آیا هر مشخصه ای را که انتظار دارم همسرم داشته باشد خودم دارم؟ از خودم پرسیدم چنین زنی دنبال چه مردی خواهد بود؟ باید چگونه باشم تا برای چنین زنی جذاب به نظر برسم؟ حدود 40 صفحه را هم به توصیف همه ویژگی ها، مشخصه ها، رفتارها، نگرش ها و خصوصیاتی را که لازم بود خودم داشته باشم اختصاص دادم. بعد تمام تلاشم را کردم تا به آن ویژگی ها برسم و چنان شخصیتی بشوم. حدس میزنید چه شد؟ جواب داد. انگار او از نوشته های آن کاغذ جان گرفت و مقابلم ظاهر شد. همسرم جورجیا دقیقاً همان چیزی است که من برای خودم توصیف کرده و در جستجویش بودم، حتی در کوچکترین جزئیات. راهش این بود که باید برای خودم روشن می کردم که باید به چه کسی تبدیل شوم تا زنی با خصوصیات او را جذب کنم و بعد تلاش کنم تا به آن برسم. بهبود خودتان. بسیار خوب. بیایید فرایند رسیدن به هدفهایی را که برایشان مصمم هستید ترسیم کنیم. این فرایند انجام دادن و در بعضی موارد فرایند انجام ندادن است. مانعی که بین شما و هدفتان قرار دارد رفتار شماست. آیا لازم است انجام دادن کاری را متوقف کنید تا اثر مرکب شما را به یک مارپیچ رو به پایین نبرد؟ به طور مشابه باید انجام چه کارهایی را شروع کنید تا خط سیرتان را عوض کنید و در نتیجه در یک مسیر بهتر قرار بگیرید. در واقع لازم است چه عادتها و رفتارهایی را از زندگیتان حذف یا به آن اضافه کنید. زندگی شما فرمولی شبیه به این دارد: شما انتخاب به علاوه رفتار به علاوه عادت به علاوه مرکب شدن مساوی است با اهداف. یعنی انتخاب شما تصمیم شماست، رفتار شما اقدام شماست، عادت شما انجام مکرر و مرکب شدن زمان را نشان می دهد. به همین خاطر ضروری است که کشف کنید کدام رفتارها مسیر منتهی به هدفتان را مسدود و کدام رفتارها شما را در دستیابی به هدفتان یاری می کند. شاید فکر کنید تمام عادتهای بدتان را در کنترل دارید، ولی شرط می‌بندم که اشتباه می‌کنید. دوباره می‌گویم به همین خاطر است که ثبت کردن عادتها اینقدر مؤثر است. منظورم این است که صادقانه می‌دانید هر روز چند ساعت به تماشای برنامه‌های تلویزیون می‌نشینید، چند ساعت را صرف گوش دادن به شبکه‌های خبری می‌کنید یا چند ساعت را به شنیدن اهداف و دستاوردهای دیگران در شبکه‌های ورزشی و مد اختصاص می‌دهید. می‌دانید روزانه چند لیوان نوشابه می‌نوشید؟
یا چند ساعت را صرف انجام کارهای غیر ضروری پشت کامپیوتر، فیسبوک، خواندن شایعات اینترنتی و غیره می کنید؟ همانطور که در فصل قبل نوشتم، اولین وظیفه‌تان این است که از نحوه رفتارهایتان باخبر شوید. در چه مواقعی غفلت کرده اید و عادتهای بد ناخودآگاهی را به وجود آورده اید که باعث انحراف شما از مسیرتان شده است؟ چند وقت پیش یک مدیرعامل موفق که همراه او در یک کمیته غیر انتفاعی همکاری می کردم استخدامم کرد تا برای بهبود بهره‌وری‌اش به او مشاوره دهم. او کارش را خیلی خوب انجام میداد، ولی میدانست که میتواند زمانش را بهینه سازی کند و با گرفتن کمی راهنمایی بازدهیش را بالا ببرد. از او خواستم تا فعالیتش را به مدت 1 هفته ثبت کند و چیزی را متوجه شدم که خیلی زیاد میبینم. زمان باور نکردنی زیادی را صرف مرور اخبار میکرد. صبحها 45 دقیقه روزنامه میخواند در مسیر رفتن به محل کارش، 30 دقیقه به اخبار رادیو گوش میداد و همینقدر زمان را هم در حین برگشت از محل کارش به خانه صرف گوش دادن اخبار میکرد. حین کارش چندین بار اخبار را از سایت یاهو چک میکرد، در مجموع حداقل 20 دقیقه. وقتی به خانه می رسید، حین احوال پرسی و صحبت با خانواده‌اش 15 دقیقه پایانی اخبار محلی را تماشا می کرد. بعد قبل از خوابیدن 30 دقیقه اخبار ورزشی گوش می داد و 30 دقیقه اخبار شبانگاهی ساعت 10 را می دید. هر روز در مجموع حدود 3.5 ساعت را صرف اخبار می کرد. او یک اقتصاددان یا تاجر نبود یا شغلی نداشت که زندگی یا مرگش به جدیدترین اخبار بستگی داشته باشد. زمانی را که او صرف انواع گوناگون رسانه‌های خبری می‌کرد خیلی بیشتر از چیزی بود که لازم داشت تا یک رأی دهنده آگاه یا یک عضو فعال جامعه باشد یا حتی منافع شخصیش را افزایش دهد. در حقیقت او اطلاعات با ارزش خیلی کمی را از برنامه‌هایی که انتخاب می‌کرد به دست می‌آورد. بنابراین پس چرا او روزانه حدود 4 ساعت را صرف اخبار می‌کرد؟ این فقط یک عادت بود. به او توصیه کردم رادیو و تلویزیونش را خاموش کند، اشتراک روزنامه اش را لغو کند و از فیلدهای RSS استفاده کند تا به کمک آنها بتواند تنها اخباری را انتخاب و دریافت کند که فکر می کند برای کسب و کارش مهم هستند یا اینکه متناسب با علایق شخصیش باشند. با انجام این کار بلافاصله 95% از پارازیت‌های ذهنی و اتلاف کننده های زمانیش کم شد. حالا می توانست هر روز در کمتر از 20 دقیقه تمام خبرهایی را که برایش مهم بودند مرور کند. این تغییر به او اجازه داد که آن 45 دقیقه صبح زمان رفتن به محل کارش و آن 1 ساعت عصر را به فعالیت‌های مولد و کارآمدی اختصاص دهد، مثل ورزش، گوش کردن به فایل‌های آموزشی و الهام بخش، مطالعه، برنامه ریزی، آماده سازی و گذراندن زمان بیشتر و با کیفیت تر با خانواده‌اش. به من گفت هرگز چنین استرس کمی را تجربه نکرده بودم. اخبار منفی زیاد شما را مضطرب می کند و هیچ وقت با روحیه تر و متمرکز تر از حالا نبوده است. تغییری کوچک و ساده در یک عادت باعث یک جهش بزرگ و رو به جلو در تعادل و بهره‌وری شد. خب حالا نوبت شماست. یک دفترچه کوچک بردارید و 3 هدف اصلیتان را بنویسید. حالا فرصتی از عادتهای بدی را یادداشت کنید که پیشرفتتان در هر یک از این 3 عرصه را از بین میبرند. تک تکشان را بنویسید. عادتها و رفتارها هرگز دروغ نمیگویند. اگر چیزی که میگویید با چیزی که انجام میدهید فرق داشته باشند، من چیزی را باور میکنم که شما هر بار انجام میدهید.
اگر بگویید دنبال سلامتی هستید اما زیر ناخن‌هایتان سیاه و کثیف باشد، من آن را سیاهی و کثیفی را باور می کنم. اگر بگویید بهبود شخصی در اولویت شماست اما جای کتاب خواندن زمان بیشتری را صرف بازی با ایکس باکستان کنید، من ایکس باکس را باور می کنم. اگر بگویید یک حرفه‌ای متعهد هستید اما دیر و بدون آمادگی حاضر شوید، رفتارتان هر بار شما را لو می دهد. میگویید خانواده تان اولویت اصلی شماست، ولی اگر آنها در تقویم کاری شلوغتان جایی نداشته باشند، پس واقعا در اولویت شما نیستند. به فهرست عادتهای بدی که نوشته اید نگاه کنید. این همان واقعیت وجودی شماست. حالا باید تصمیم بگیرید آیا همین خوب است یا میخواهید تغییرش دهید. بعد به آن فهرست عادتهایی را اضافه کنید که لازم است کسب کنید. وقتی آن عادتها را طوری تمرین کنید که در طول زمان مرکب شوند، باعث می شوند که شکوهمندانه به اهدافتان برسید. نباید موقع تهیه این فهرست با قضاوت کردن و پشیمانی انرژیتان را هدر دهید. این لیست درباره این است که نگاهی هوشیارانه به چیزهایی داشته باشید که می‌خواهید بهبود ببخشید. به هر حال من در انجام این کار به شما کمک خواهم کرد. بیایید آن عادتهای بد و تخریب کننده را ریشه‌کن کنیم و به جایشان عادتهای جدید، مثبت و سالم بکاریم. تغییر دهندگان بازی 5 استراتژی برای ریشه‌کن کردن عادتهای بد. شما عادتهایتان را یاد گرفته اید، بنابراین می توانید فراموششان کنید. اگر می خواهید کشتی زندگیتان را در یک مسیر جدید حرکت دهید، اول باید لنگر عادتهای بد که شما را سنگین و زمینگیر کرده است از جا بکنید. کلید کار این است که نیروی چرایتان را چنان قدرتمند سازید که میل شما به خوشنودی آنی را در هم بشکند. برای این کار یک استراتژی جدید می خواهید. فهرستی که در ادامه می آید استراتژی های محبوب من هستند. 1. کشف محرک ها. به فهرست عادتهای بدتان نگاه کنید و تعیین کنید چه چیزی هر کدام را تحریک می کند. چیزی را کشف کنید که به آن 4 سوال بزرگ می گوییم و پشت هر عادت بدی قرار گرفتند. چه کسی، چه چیزی، چه وقتی و چه جایی. مثل آیا وقتی که کنار شخص خاصی هستید احتمالش بیشتر می شود که نوشیدنی الکلی بیشتری مصرف کنید؟ آیا در روز زمان خاصی هست که انگار مجبورید یک چیز شیرین بخورید؟ چه احساسات و هیجاناتی هستند که بدترین عادتهای شما را تحریک می کنند؟ استرس، خستگی، خشم، عصبانیت، درماندگی. چه وقتهایی آن هیجانات را تجربه می کنید؟ با چه کسی هستید؟ کجا هستید؟ یا در حال انجام چه کاری هستید؟ چه موقعیت‌هایی عادت‌های بد شما را برمی‌گزینند؟ نشستن داخل ماشینتان، قبل از جلسات بازبینی عمل کرد، ملاقات با خویشاوندان، سببی، همایش، موقعیت‌های اجتماعی، مواقعی که در خطر جسمی قرار دارید، ضرب العجل‌ها. نگاهی دقیق‌تر به رویه‌های روزمره‌تان داشته باشید. وقتی از خواب بیدار می‌شوید، زمان قهوه خوردن یا ناهار خوردن یا وقتی بعد از یک روز کاری طولانی به خانه می‌رسید، معمولاً چه می‌گویید؟ دوباره دفترچه‌تان را بردارید و محرک‌هایتان را یادداشت کنید. همین کار ساده به تنهایی آگاهی شما را به شدت زیاد می‌کند. البته این همه کاری نیست که باید انجام دهید، چون همانطور که قبلا بحث کردیم افزایش آگاهیتان از عادتهای بد برای از بین بردنشان کافی نیست.
2. پاکسازی خانه. خانه تان را کامل پاکسازی کنید. منظورم به معنی واقعی کلمه است. اگر می خواهید نوشیدنی الکلی را کنار بگذارید، باید قطره قطره‌اش را از خانه تان حذف کنید و از ویلایتان، البته اگر دارید. باید از جام‌ها و وسایل زینتی و تجملی که موقع مصرف نوشیدنی‌های الکلی از آنها استفاده می کنید خلاص شوید. اگر می خواهید نوشیدنی های الکلی از آنها استفاده می کنید خلاص شوید. اگر می خواهید نوشیدن قهوه را کنار بگذارید، قهوه سازتان را جمع کنید و آن کیف پر از قهوه تان را به همسایه خوابالودتان بدهید. اگر در تلاشید که مخارجتان را محدود کنید، وقت بگذارید و هر گونه کاتالوگ یا پیشنهادی که به صندوق پستی خانه تان و یا ایمیل تان می آید کنسل کنید. با این کار دیگر حتی نیازی به جمع‌آوری و ریختن آنها در سطل زباله هم ندارید. اگر می خواهید غذاهای سالم تری بخورید، قفسه آشپزخانه تان را از همه انواع غذاهای ناسالم خالی کنید و خریدشان را متوقف کنید. این حرف ها را هم بگذارید کنار که فقط به این دلیل که خودتان نمیخواهید آن غذاها را مصرف کنید عادلانه نیست که دیگر اعضای خانواده تان را هم از خوردنشان منع کنید. به من اعتماد کنید، دیگر اعضای خانواده تان هم بدون آن غذاهای ناسالم بهتر خواهند بود. آنها را هم به خانه تان نیاورید و از هر چیزی که عادتهای بدتان را فعال می سازد خلاص شوید. 3. جایگزین کردن. یک بار دیگر به فهرست عادتهای بدتان نگاه کنید. چگونه می توانید آنها را تغییر دهید که دیگر اینقدر مضر نباشند؟ آیا می توانید آنها را با عادتهای سالمتر جایگزین کنید؟ یا اینکه می توانید کاملا آنها را رها کنید برای همیشه؟ همه کسانی که من را می شناسند می دانند عاشق این هستم که بعد از غذا چیزی شیرین بخورم. اگر در خانه من بستنی داشته باشیم، این چیز شیرین به 3 اسکوپ بستنی با تکه های موز تبدیل می شود. در عوض من این عادت بد را با 2 شکلات هرشی 50 کالری جایگزین کردم. با این کار هنوز هم آن علاقه به خوردن چیز شیرین را ارضا می کنم، بدون اینکه مجبور باشم ساعتی اضافی را روی تردمیل صرف کنم، فقط به این دلیل که دوباره به وزن طبیعیم برگردم. خواهرزن من عادت داشت موقع تماشای تلویزیون غذاهای ترد و شور بخورد. او به صورت ناخودآگاه یک چیپس خانواده کامل را به تنهایی می‌خورد. بعد فهمید چیزی که واقعا از آن لذت می‌برد احساس تردی در دهانش بود و تصمیم گرفت این عادت بد را با خوردن تکه‌های هویج، کرفس و کلم بروکلی جایگزین کند. او همان احساس لذت بخش را داشت و در همان زمان متخصص تغذیه‌اش هم خوردن سبزیجات را به او توصیه کرده بود. شخصی که قبلا برای من کار میکرد عادت داشت روزانه 8 تا 10 نوشابه رژیمی بنوشد. این عادت بدی است. به او توصیه کردم که این عادت بد را با آب گازدار و اضافه کردن لیموی تازه یا آب لیمو یا آب پرتقال تازه جایگزین کند. او حدود 1 ماه این کار را انجام داد و البته پی برد که حتی آب گازدار هم نمی‌خواهد و آن را با آب ساده جایگزین کرد. سرگرم این بازی شوید و ببینید چه رفتارهایی را می توانید جایگزین یا حذف کنید یا اینکه تغییرشان دهید. 4. آرام شروع کنید. من نزدیک اقیانوس آرام زندگی می کنم. هر وقت می خواهم برای شنا وارد آب شوم، اول قوزک پایم را با شرایط جدید وفق می دهم. بعد آرام آرام در آب راه می روم تا آب به زانوهایم برسد. بعد کمر و قفسه سینه و همه اینها قبل از این است که کاملا خودم را در آب غوطه‌ور کنم. بعضی ها سریع در آب شیرجه می زنند و تمامش می کنند.
خوش به حالشان، ولی من اینطوری نیستم. دوست دارم راهم را به داخل آب آرام طی کنم و این موضوع احتمالاً به خاطر آسیب روحی باقی مانده از دوران کودکیم است که در استراتژی بعدی توضیحش می دهم. در مورد بعضی از عادتهای دیرینه و با دوام شاید موثرتر باشد که قدمهای کوچکی بردارید تا به آرامی آنها را از بین ببرید. ممکن است دهه‌ها آن عادتها را تکرار کنید، تقویت و نهادینه کرده باشید و بنابراین عاقلانه است که برای رها کردنشان به خودتان کمی وقت دهید و هر از چند گاهی فقط یک قدم بردارید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.